لباس عقد و واسه یکی دیگه میپوشم و واسه زنده موندن یکی دیگه دارم دعا میکنم. من تا کی قراره اینطوری زندگی کنم؟ با کسی که داری عقد میکنی به خاطر اون برای زنده موندن دعا کن اصلا زنده بمونی. نه عشق اون دختره از سر اصلا میپره و نه بلایی به اسم اسکندر ما رو ول میکنه. فقط یه بله بگو، بعد خودت میبینی چطور راهم از جلوی خونه راکشی کج میکنم. دست راکشی رو تو دست اسلام ما بدید، هم آبروی شما هم داداش من نجات پیدا میکنه. من تصمیممو نمیتونم عوض کنم. दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू. سلام علیکم داداش فیض. علیک السلام. دخترم رو رسوندم مدرسه، برگشتم. دیشب از مراسم حنا دیر برگشته بود، امروز سخت بیدار شد. که اینطور؟ داداش فیض همه چی خوبه؟ آره همه چی خوبه. راستش قبل از اذان صبح زنگ در خونتون رو زدن. از روی نگرانی اومدم بیرون و دیدم که یه مرد جوون بود. فکر کردم زنگو اشتباه زدن و با ما کار ندارن، ولی دیدم دومادتون بود. همه چی خوبه مگه نه؟ آره راستش خوب همین جوری چیز خاصی نبود. داداش فیض منم دختر دارم. درسته که خیلی وقت نیست همو میشناسیم، ولی میتونین به هم بگین اگه مشکلی هست. نه چه مشکلی باشه؟ مشکلی نیست. خانواده پسره درخواست بیجا یا خواسته ای دارن. میتونین به هم بگین کمکی از دستم برمیاد. نه هیچ مشکلی نیست. خدا رو شکر همه چی خوبه. همین که پرسیدی ازت ممنونم. برای دخترم دعا کن. دخترم مادر نداره. کی میتونه بیشتر از من غم یه بچه بی مادر رو درک کنه؟ راستشو بگو ماجرا چیه؟ قسم میخورم داداش من هیچی نمیدونم چون باهاش نبودم. با تو بیرون از شهر رفت؟ آره رفتیم ولی من حالم بد شد و برگشتم خونه. دیگه نمیدونم اون تنهایی رفت یا چی شد. خب خودش به هم گفت که با بقیه دوستامون قراره بره. اگه باور ندارید میتونید از مامانم بپرسید. همون صبح از خونمون زد بیرون. از اون خیابونی که با حالت زخمی پیدا شده
اون خیابون نزدیک خونه خواهرمه، ولی خواهرم خونه ماه. اونجا رفته بود چیکار؟ گفتم اونجا چیکار داشت؟ فقط خونه آبجی نیست. اون خیابون به سمت خونه راکشی هم میره. یادتون رفته که خبر زخمی شدن اونو عمو فیض بهتون داد؟ به گفته خودش اسکندر به اون خبر داده. این ماجرا کاملا واضحه ندیم. اسلم دنبال اون دختره رفته، دختری که امروز عروسیشه، و اسکندر اسلمو به این وضع رسونده. پس چرا اسلمو بیرون نمیارن؟ مادر، عملش به خیر گذشت. تا 1-2 ساعت دیگه میتونید ببینیدش. خدایا 1000 مرتبه شکرت. ولی امجد دارم بهت میگم، این اسکندر به این راحتی ها ولکنه اسلممون نیست و راحتش نمیذاره. آخه تا کی باید برای سلامتی و امنیتش دعا کنم؟ نه عشق اون دختره از سر اسلم میپره و نه بلایی به اسم اسکندر ما رو ول میکنه. اینو به یاد داشته باش. راکشی پاشو، باید حاضر بشی. راکشی 3-4 ساعت طول میکشه که حاضر بشی. پاشو. مونا بهم گفتش که حال اون اصلا خوب نیست. فکر میکنی زنده میمونه؟ دعا کن زنده بمونه. لباس عقد و واسه یکی دیگه میپوشم و واسه زنده موندن یکی دیگه دارم دعا میکنم. من تا کی قراره اینطوری زندگی کنم؟ با کسی که داری عقد میکنی به خاطر اون برای زنده موندن اسلم دعا کن. دعا کن اسلم زنده بمونه. اگه اسلم چیزیش بشه پس اسکندرم پلیس دستگیر میکنه. دیگه همه دعاهات برای اسکندر. نه اسکندر چرا؟ اتفاقی که واسه اسلم افتاده مسئولش منم مگه نه؟ منم که باید مجازات بشم. امروز توی این وضعیتی که هست مقصرش منم، کس دیگه ای نیست. در هر صورت پشیمون می شدی راکشی. تو دیشب از خونه فرار نکردی، برای همین امروز اسلم و بین مرگ و زندگی دیدی و خودتو مقصر می دونی. اگه دیشب فرار می کردی پس امروز برای مرگ بابات خدا نکنه. خدا نکنه. خدا نکنه عزیزم. ولی بالاخره خونه یکی گردنت می افتاد، یکیشون قرار بود جونشو از دست بده راکشی. یه کاری بکن. تو همه چیو فراموش کن ها. حالا باید تا آخر عمرت نقش بازی بکنی. باید لباس عروسو بپوشی و نقشتو شروع کنی. بیا یالا این لباسو بپوش.
نمیتونم. پیش پات میافتم عمو. التماست پسر چی کار میکنی؟ من اشتباه کردم. ناامید منو بر نگردون. تو چت شده؟ اینطور تصمیم رو با احساساتی شدن نمیگیرن. تو چی فکر کردی که با التماس و اصرار تصمیممو عوض میکنم؟ فقط با اومدن برادرت نزدیک این خونه اسکندر همچین اقدامی کرده. حالا فرضاً اگه اینا عروسی کنن اون دست رو دست میذاره و میشینه؟ اصلا فکر کردین وقتی میتونه همچین کاری کنه دخترتون رو نمیتونه بدبخت کنه؟ نمیدونم، تقدیر دخترم خدا نوشته. هیچ پدری وقتی دست دخترشو تو دست یکی میذاره اینو نمیدونه که در آینده چی براش پیش میاد. تو که میدونستی. تو تا اینجا اومدی؟ ببین، هر اتفاقی افتاده من مقصرش نیستم. این از روی لطف و از روی انسانیت بود که به موقع خبر دادم و الا با کاری که کرده لیاقتشون نداشت. بریم داخل تا با هم حرف بزنیم. نه، من با حرفی ندارم. از اینجا برو و نمایش راه انداز پسر. اگه این بیرون وایسم نمایش به پا میشه. داخل تعارفم کن. محترمانه حرف میزنیم. آب بخور. خوبه بازم؟ نه. میخوام برم پیش اسلم. این چه حرف احمقانه ایه که میزنی؟ حالا روزتو ببین. من میخوام برم پیش اسلم. میخوام ببینمش لطفا. باشه بسه، آروم باش. گوش کن چی میگم. اسلم الان حالش کاملا خوبه، ولی تو خوب نیستی. بذار حالت خوب بشه، بعد هر چقدر خواستی پیشش بمان. ها؟ اینجا رو ببین. زن داداشم اومد. ازشون بپرس خیالت راحت شه. حال اسلم چطوره؟ کاملا خوبه. چطوری زینب؟ مامان منو فرستاد پیشت. به محض اینکه اسلمو به بخش ببرن اون پیشت میاد. خیلی دلواپست بود. اسلم چطوره؟ خدا رو شکر حالش کاملا خوبه. به محض اینکه به هوش بیاد به داداشت میگم تماس بگیره باهات. خیلی خوب دیگه، خودتو خسته نکن. یادت نیست دکتر چی گفت؟ داداش مراد براتون غذا آوردم. ممنون، لطف کرده. زینب تو استراحت کن، من زن داداشو میبرم خونه. نه اصلا نیازی نیست. زینبو تنها نذارید و پیشش بمونید. من خودم میرم. باشه پس تا بیرون بدرقتون میکنم. من میرم. مواظب خودت باش. بریم. این گوشی رو میذارم پیشت. به چیزی نیاز داشتی به هم زنگ بزن. هرچی میخوای بگی سریع بگو. اینجا امروز عروسیه، مهمونا الان میرسن. زندگی داداشمو ببخشین. اون میمیره. چی کار میکنی پسر؟ قبلا هم بهت گفتم اتفاقی که برای برادرت افتاده من مقصرش نیستم. اشتباه از برادرته. به ناموس مردم چشم داره. اینم به من ربطی نداره.
ببین اگه اون سر جاش بشینه و از حدش نگذره این مطمئناً به نفعشه. اون همچین کاری نمیکنه. همیشه اشتباهاتشو تکرار میکنه. چند بار خدا به خاطر دعاهای ما به اون زندگی ببخشه. به زندگی اون فکر کنیدم و این عروسی رو به هم بزنید. دست راکشی رو تو دست اسلم ما بدید عمو. هم آبروی شما هم داداش من نجات پیدا میکنه. تو حواست سر جاشه؟ اون موقع حواسم سر جاش نبود که سر راه خوشبختیش وایساده بودم، فقط به خاطر لجبازی خودم. شما کوتاه بیاین لطفاً. به خوشحالی اون دوتا فکر کنیدم. خیلی دیر شده امجد. زمان جشن رسیده. ساعت 2. ساعت 7 اسکندر دنبال عروسش میاد. منو رسوا نکن. پیش پات میافتم عمو. التماست پسر چی کار میکنی؟ من اشتباه کردم. ناامید منو بر نگردون. تو چت شده؟ اینطور تصمیم رو با احساساتی شدن نمیگیرن. تو چی فکر کردی که با التماس و اصرار تصمیممو عوض میکنم؟ فقط با اومدن برادرت نزدیک این خونه اسکندر همچین اقدامی کرده. حالا فرضاً اگه اینا عروسی کنن اون دست رو دست میذاره و میشینه؟ اصلا فکر کردین وقتی میتونه همچین کاری کنه دخترتون رو نمیتونه بدبخت کنه؟ نمیدونم، تقدیر دخترم خدا نوشته. هیچ پدری وقتی دست دخترشو تو دست یکی میذاره اینو نمیدونه که در آینده چی براش پیش میاد. تو که میدونستی اتفاقاتی که توی عروسی خواهرت افتاده بود و مراد دیده بود، نه؟ بازم خواهرتو عروس اونا کردی. چرا؟ مگه گزینه دیگه ای داشتی؟ چاره ای داشتی؟ حالا من چطور تصمیمم رو عوض کنم؟ امل؟ آره، راستش نمیخواستم جلوی زینب بهتون بگم. میگن قلبش خیلی ضعیف شده. دکتر گفته که قبل از عمل نباید هیچ استرس و ناراحتی یا تحمل بکنه. اگه بهش میگفتم همه یه شب استرس داشت. عمل فرداست مگه نه؟ به مامان بگم؟ آره بگید. زنده داشت، فقط دعا کنید. دعا کنید همه چی به خیر بگذره. اونجا اسلم تو بیمارستانه، اینجا زینب. نمیدونم مامان بیچاره. قوی باشین زنده داشت. اگه شما گریه کنین کی به زینب روحیه بده؟ میگم زنده داشت اگه ممکنه مامان امشب بیاد اینجا، یعنی اگه حال اسلم خوب شده باشه. چیزی برای نگرانی نیست. عملش خیلی آسونه، فقط قراره رگای قلبشو باز کنن. خالم پارسال عمل شده بود، اونم حالش الان خوبه. بابای منم قلبش عمل شده بود داداش مراد. زینب، آخه زینب مگه چند سالشه؟ قوی باشین زنده داشت، درست میشه. خدای من، خودت کمکش کن. منو ببخش امجد، چون اسم خواهرتو آوردم شاید ناراحت شدی. من نمیخواستم اینو بگم، فقط خواستم بهت منظورمو بفهمونم.
شما خیلی وقت اسم خواهرم آوردید. مثال اونو زدید. مثال منم بشنوید. میخواید شما هم همون اشتباهی که من کردم رو بکنید؟ مگه خواهرم چند سالشه؟ قلبش ضعیف شده و رو تخت بیمارستان افتاده. روزی که به خاطر غرورمون و شوهر دادم هیچ وقت خنده رو لباشو دیگه ندیدم. شما هم از اون روز بترسید که در حسرت یه لحظه خنده و لبخند دخترتون باشید. این دسته سرنوشته امجد. اگه خدا بخواد این تصمیمو به نفعش تغییر میده و دخترم خوشحال میمونه. اما اگه تو تقدیرش خوشحالی نباشه، حتی بعد از ازدواج با برادرت هم نمیتونه خوشحال باشه. من تصمیممو نمیتونم عوض کنم. دیگه میتونی بری. با مخفی شدنت حقیقت عوض نمیشه زینب. باید باش روبرو بشی. از چی حرف میزنی؟ بازی عوض شده زینب. تو چه فکری کردی؟ که میتونی موفق بشی راکشی با داداشت فرار کنه؟ نه زینب. تمام تلاشی که برای به دست آوردن عشق تو این سالا کردم اینطور الکی به هدر نمیره. قبول کن زینب. قبول کن عشقم اونقدر قویه که حتی کائنات هم بهم کمک میکنه. زینب چرا هیچ حرفی نمیزنی؟ تو بگو. کائنات داره به تو کمک میکنه، به من نه. من هیچ حرفی برای گفتن ندارم. میتونی یه کاری کنی. بله. فقط یه بله بگو. بعد خودت میبینی چطور راهم از جلوی خونه راکشی کج میکنم. وضعیت باباش جوری میشه که حتی گدای سر کوچه هم بیاد فوراً دخترشو به اون آدم میده.
اینجوری داداشتم به مراد دلش میرسه. اگه تو منو به مراد دلم برسونی. مراد؟ مراد؟ آره بگو زینب. قوی باش. مراحل بعد از این خیلی آسونه. قبول کن من همه چی رو درست میکنم. اون وقت میبینم چطور طلاقت نمیده. وای مراد. ببینم زینب این بار چطور کسی مانعمون میشه. تو فقط بله رو بگو. یه طرف منم با یه عالم عشق و محبت برای تو و اون طرف نابودی داداشت. حداقل به داداشت فکر کن. مراد یعنی تو اینقدر ضعیف و ترسو شدی که حتی نگران داداش خودت هم نیستی؟ زینب؟ مراد مراد یه لحظه بهمون وقت میدی؟ راکشی بابات زنگ زده بود. امجد اومده خونه. اسلم چطوره؟ فیض‌الله میگفت که اون التماس کرده، گریه کرده و حتی پیش پاش افتاده. بدونم اون چی گفته یا چی نگفته. فقط به هم بگین که اسلم چطوره، زنده است یا نه. آره زنده است. واسه همین داداشش پیش بابات اومده. ولی تا کی زنده میمونه؟ اگه اینو امجدم مطمئن میبود پس اینطور پیش پای فیض‌الله نمیافتاد. خودتو کنترل کن. मेरे जो लम्हे तुमसे वो मांगूं मैं तलबगार हूँ तुमसे थोड़ी मोहलत मांगूं तू वही मैं वही है मगर बेबसी जिंदगी को गवारा अब कैसे करे چی شده زینب؟ هنوزم بیداری؟ استراحت کن دیگه. مراد بگو. مراد چی شده زینب؟ ببین من اینجام کنارتم. زینب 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 دکتر دکتر
میپوشی. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.